یه سوال، شما فکر میکنی صبحانه همون کره عسله؟ پس این چی؟ نمیخوای یه شانس به این صبحانه بدی؟ بیا عزیزم، بیا با هم درستش کنیم. مواد لازم: 2 تا تخم مرغ، توی یه ظرف میشکنیمشون، خوب هم میزنیم، بهش نمک و فلفل اضافه میکنیم، توی یه تابه یکم کره میریزیم، یکم روغن زیتون. اگه کره خالی بریزیم سریع کره میسوزه و بوی بدی میگیره. تخم مرغا رو میریزیم توش، یکم که گذشت در حد 30 ثانیه یه دونه نون لواش یا نون پیتا بهش اضافه میکنیم، میذاریم روی تخم مرغ، یکم فشارش میدیم، صبر میکنیم تا اون طرف تخم مرغ که با تابه تماس داره کامل پخته بشه. بعدم برش میگردونیم. خوب میشه که وقتی برمیگردونید دوباره زیرش کره بزنید. من نزدم، یکم رنگ نونم تغییر کرد و یکم قهوه‌ای شد. سبزیجاتی که دوست دارین رو توی تخم مرغ و نون بزنید. من فقط از فلفل قرمز استفاده کردم و پنیر، ولی شما میتونید سبزیجاتی که دوست دارید رو بهش اضافه کنید. حتی میتونید سوسیس و کالباس بهش بزنید، اونم خوشمزه میشه. تا میکنید این شکلی، یکم فشارش میدین، میذارین اون پنیر آب بشه، دوباره میتونین زیرش کره بزنید، این رو اون روش میکنید و دیگه حاضره. به این نکته باید خیلی دقت کنید که بشقابتون حتما باید شکل گربه باشه. زیتون سیاه گوجه خورد شده کنارش خیلی خوشمزه میشه. اینم نمای نزدیک. برای بار دوم میپرسم، آیا به این صبحانه شانسی میدهید یا نه؟ خیلی خوشمزه بود واقعا. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشین. لطفاً لایک کنید، کامنت بذارین، سابسکرایب کنید. هر چهارشنبه ساعت 8 شب یه ویدیو جدید منتظرتونه.